رفقا سلام. در سیستم سوخت‌رسانی خودرو یک قطعه بسیار مهمی وجود داره به نام سنسور مپ یا تی مپ در برخی خودروها که وظیفه اون اندازه‌گیری فشار و دمای هوای ورودی به منیفولد هستش. این قطعه در سیستم سوخت‌رسانی عاملیه برای اینکه ECU متوجه بشه میزان هوای ورودی، حجم و جرم هوای ورودی و فشار و دمای هوای ورودی چه مقدار هستش و مطابق با اون میزان پاشش سوخت رو تعیین میکنه. این فقط یکی از کارهایی که این سنسور به عهده داره. توی این ویدیو میخوایم به طور کامل سنسور مپ رو یا تی مپ رو بررسی کنیم، عیب‌های اونو که روی خودرو در صورت خرابی این سنسور به وجود میاد بگیم، نحوه تعمیر، تعویض و حتی سرویس اون رو هم با همدیگه بررسی کنیم و همچنین با کارکرد اون آشنا بشیم. بریم تا پایان ویدیو با هم همراه باشیم. دوستان، سنسور مپ یکی از مهمترین سنسورهای سیستم سوخت‌رسانی هستش که برای محاسبه جرم هوای ورودی به کار میره. در همه خودروهای داخلی هم وجود داره. وظیفه‌ش هم اینه که میزان فشار هوای منیفولد رو اندازه‌گیری کنه. نام‌هایی که اون داره: فشار هوای، سنسور فشار هوای ورودی و سنسور فشار مطلق مانیفولد. مپ اصطلاحاً مانیفولد ابسولوت پرژر. محل نصبش هم که مطمئنا در جای قرار داره که هوای ورودی رو اندازه‌گیری کنه، روی مانیفولد هوا یا داخل محفظه موتور که با یک اتصال هوایی به مانیفولد متصل هستش. مثل پژوهای قدیمی SL96 با ایسوی SL96 یا S2000 که این سنسور رو دارن، سنسور خرگوشی هم اصطلاحاً بهش میگن. این سنسور که با یک شیلنگ از این قسمت به مانیفولد متصل هستش. در بعضی سنسورها در خودروهای جدید ممکنه سنسور دمای هوا هم در سنسور در واقع فشار هوا، سنسور مپ قرار داشته باشه. یعنی از این سنسور به دو صورت استفاده میشه: هم فشار هوای ورودی اندازه‌گیری میکنه، هم دمای هوای ورودی که اصطلاحاً بهش میگن سنسور تی مپ. خب حالا سنسورها رو با هم دیگه بررسی میکنیم. ببینید، اولین سنسوری که من میخوام بررسی کنم سنسور خرگوشی. اولا اینکه همونطور که گفتم در پژوهای قدیمی، در موتورهای X37 قدیمی، پژو، پارس، سمن، با ایسیو SL96 و S2000 های اولیه این سنسور وجود داره. بهترین مدلش که میخوایم برای خودرو انتخاب کنید، در واقع استوک‌های اصلی بهتر جواب میدن و بقیه برندها عمر کوتاهی دارن و دقت اونها کمتر است. نکته‌ای که باید دقت کنید، شلنگ اتصال دهنده این سنسور به در واقع مانیفولد نباید هوا بکشه یا خراب باشه یا ترک داشته باشه، چون باعث خطا در اندازه‌گیری توسط این سنسور میشه. همچنین در بقیه سنسورها هم زمان بستن سنسور روی مانیفولد، چون مانیفولد لاکی هستش، باید دقت کنید. به عنوان مثال این یه مدل مانیفولد هستش که اینجا میبینید و دریچه گاز اینجا قرار داره، سنسور مپ اینجا قرار میگیره. خب این سنسور مپ. خب سنسور مپی که اینجا قرار میگیره، شما باید زمانی که این سنسور رو متصل میکنید هم به این اورنگی دقت کنید، هم زمانی که این پیچ رو میبندید، این پیچ رو میبندید از این ناحیه روی سنسور و متصل میکنید به مانیفولد، باید دقت کنید، چون مانیفولد اکثرا لاکی هستش و باید دقت کنید که این پیچ فشاری به مانیفولد نیاره و دچار شکستگی نشه مانیفولد. اورنگی های روی سنسور هم وظیفه آب بندی و اینکه باعث بشه که هوا از اطراف سنسور به داخل مانیفولد نشه، این وظیفه رو به عهده داره که این آب بندی رو صورت بدن که هوا نکشه.
اما نکته‌ای که هستش در اکثر خودروها سنسور دمای هوای ورودی هم روی سنسور مپ قرار داره. خب اگه دقت کنید این سنسور در واقع فشار هوای ورودی هستش که کنار اون یک در واقع کبریتی مانند هستش که این وظیفه اندازه‌گیری دمای هوای ورودی رو داره. به عنوان مثال در این سنسور هم شما مشاهده می‌کنید سنسور مدل زیمنسی، این قسمت این کبریتی مشکی رنگ وظیفه اندازه‌گیری دمای هوای ورودی رو به عهده داره. خب تکنولوژی کارکرد سنسور چجوریه؟ ببینید این سنسور بس تکنولوژی کارکردش مقاومت وابسته به تنش هستش، یعنی تنش مکانیکی باعث تغییر مقاومت سنسور میشه و این تغییر مقاومت باعث تغییر ولتاژ خروجی از سنسور میشه. ببینید ما یک برق به سنسور میدیم، خب و این برقی که به سنسور دادیم بعد از اینکه سنسور در اثر تنش مکانیکی که در این سنسور فشار هوا باعث تنش مکانیکی میشه یک مقاومتی از خودش نشون میده و این مقاومت باعث تغییر ولتاژ ورودی که بهش دادیم میشه. حالا این تغییر یا کاهش یا افزایش ولتاژ میشه و مقداری از ولتاژ ورودی که باقی میمونه از طریق این سوکت ها به ECU ارسال میشه. خب سنسور دارای یک المان در واقع پیزو رزستیو هستش که بر اثر فشار هوا این المان اینجا قرار داره. بر اثر فشار هوا یا خلا این المان تحت تنش قرار میگیره و خم میشه و باعث تغییر مقاومت در مسیر ولتاژ میشه. خب ببینید اجازه بدید من این سنسور رو باز کنم و به طور کامل داخلش هم تشریح بشه. خب من در پوش سنسور رو باز کردم. اگه دقت کنید یک المان رزستیو که وابسته به تنش مکانیکی هستش و بر اثر تنش مکانیکی یک مقاومت ایجاد میکنه اینجا قرار داره. این مقاومت در اثر تنش مکانیکی که در اینجا تنش مکانیکی از طریق فشار هوا ایجاد میشه. در زیر این در واقع المان یک دیافراگمی وجود داره که پشت این دیافراگم یک هوای مرجع وجود داره، یعنی پشت این. زمانی که هوا از این طریق وارد میشه از این سوراخ، این دیافراگم که روی دریچه قرار داره، روی این در واقع دریچه قرار داره، واشر هم اینجا هستش که آب بندی میکنه، به صورت کامل روی این دریچه قرار داره، کیپ شده، باعث اون هوایی که وارد میشه از این سوراخ از این دریچه باعث میشه که این دیافراگم دچار تنش مکانیکی بشه و خم بشه. بسیار کم هم هست خم شدن این دیافراگم و یک مقاومتی ایجاد میشه که پارامتر ولتاژ در واقع ورودی رو تغییر میده و این مقاومت از این ولتاژ کم میشه و از طریق سوکت ها به ECU ارسال میشه که طبق اون ECU فشار هوا رو اندازه گیری میکنه. در واقع مثبت 5 ولت به داخل ECU وارد میشه، به داخل سنسور وارد میشه، با عبور از مقاومت ایجاد شده ولتاژ خروجی تغییر میکنه و از طریق پایه سیگنال به ECU میره و ECU متوجه میشه پارامتر چقدر هستش. این سنسور پیچیده‌ای هستش و در صورت خرابی هزینه تعمیراتش بیشتر از تعویض اون هستش. نگاه کنید IC که اینجا قرار داره و مقاومتی که ایجاد میشه. خب روند اندازه‌گیری خلا توسط سنسور را خدمتتون عرض کردم. ببینید مانیپول در قسمت انتهای در واقع رانرها، این رانر به سرسیلند متصل هستش. در زمان مکش سیلند هوا از محل دریچه گاز
که اینجا هستش از محل دریچه گاز وارد در واقع پلنوم یا محفظه آرامش میشه. این محفظه آرامش این مانیفولد هستش. خب از طریق این در واقع حالا در تیوفای ها بهش میگن رانر، این دریچه ها، خب این دریچه ها که هر دریچه مربوط به یک سیلندر هستش وارد سرسیلندر و محفظه احتراق میشه. زمانی که دریچه گاز بسته هستش و پدال گاز فشار داده نمیشه و هوای دور آرام وارد موتور میشه، پیستون ها مکش خودشونو دارند، اما دریچه گاز اجازه ورود هوا رو نمیده. یعنی کمتر از میزان گنجایش در واقع داخل سیلندر هوا به داخل موتور میره. در این وضعیت داخل منیفولد خلا ایجاد میشه، هوا توی توسط پیستون کشیده شده داخل و خلا ایجاد میشه در داخل منیفولد که این خلا توسط سنسور مپ اندازه‌گیری میشه و در دستگاه دیار نشون داده میشه. با باز شدن دریچه گاز هوا در واقع هوای بیشتری وارد منیفولد و محفظه آرامش میشه و در نتیجه به داخل محفظه احتراق میره و دوباره سنسور مپ میزان فشار هوای ورودی رو که از طریق دریچه گاز وارد شده رو اندازه‌گیری میکنه و ECU بسته به این پارامترها در تمامی حالتها مقدار هوای داخل شده رو اندازه‌گیری میکنه و مناسب با اون سوخت رو تنظیم میکنه. زمانی که پارامتر سنسور مپ به دلیل ایراد مکانیکی افزایش پیدا میکنه، بعضی موقع خودرو داره ایراد مکانیکی هستش و پارامتر سنسور مپ در واقع افزایش پیدا میکنه. این ایرادهای مکانیکی مثل صفر بودن شیمها، صحیح نبودن تایم یا کیپ بودن کاتالیست به وجود میاد. حالا دلیل افزایش پارامتر سنسور مپ یعنی به خاطر این ایرادهای مکانیکی چیه؟ به طور کلی حالت صحیح کارکرد اینه که پیستون در زمان مکش سوپاپ هوای اون باز باشه و هوای داخل منیفولد رو مکش میکنه. یعنی وقتی پیستون در نقطه مکش هستش سوپاپ هوای اون بازه و هوای داخل منیفولد رو به داخل میکشه، داخل محفظه احتراق. و در زمان شروع تراکم، زمانی که پیستون بالا میاد و این هوای وارد شده باید متراکم بشه و با سوخت در واقع مخلوط بشه و احتراق، و ببین زمان شروع تراکم و احتراق سوپاپ بسته میشه، سوپاپ هوا بسته میشه تا فشار داخل سیلندرها نشت پیدا نکنه. اما یه زمانی که فیلر یا شیم سفته، ما داریم توضیح میدیم که این ایراد مکانیکی چجوری باعث میشه فشار مپ در دستگاه دیود بالا بره. اما زمانی که فیلر یا شیم صفر باشه یا تایم اشتباه باشه یا حتی کاتالیست کیپ باشه، مقداری از هوای متراکم شده در داخل سیلندر از طریق پورت هوا برمیگرده به منیفولد و در این حالت هوای مکش شده دوباره برمیگرده به مانیفولد و باعث افزایش فشار هوای داخل مانیفولد میشه و خلأ اون کم میشه. پس وقتی پارامتر سنسور مپ بالا بود ممکنه به دلیل یکی از ایرادات مکانیکی باشه. سنسور مپ خرگوشی که من باز کردم اینجا خدمتتون، به دلیل شکل ظاهری اون این اسم روش گذاشتن خب و فقط فشار هوا رو اندازه گیری میکنه. سوکت اون سه پایه هستش همونجور که میبینید. پایه مثبت 5 ولت داره، منفی، پایه یک مثبت 5 ولت، منفی و سیگنال. و فقط در XU7 های با ECU های مگنتی مارلی S2000 و SL96 نصب شده. اگر هم خواستید عوض کنید سعی کنید از مدل مگنتی مارلی که مدل اصلی اون هستش استفاده کنید که الان فکر کنم استوکش فقط تو بازار باشه. این سنسور روی مانیفولد قرار نداره
و با یک شیلنگ متصل میشه به مانیفول. اولا شیلنگ نباید نشی داشته باشه، یعنی اگر پارامتر اشتباه بود و در حالت روشن فشار جبر رو نشون میداد، فشار جبر رو در حالت روشن نشون میداد، یعنی هولوش 820 تا 850 میلی بار، اول باید ارتباط شیلنگ با سنسور و مانیفول و گرفتگی این مجاری رو بررسی کنیم، بعد سنسور مپ رو تعویض کنیم. و عرض کردم بهترین نوعش هم اصلی اون ساخت شرکت مگنتی مالوی هستش. خب اما سنسور تیمپ در واقع تمپرچر مانیفول ابسولوت پرشر، همونطور که گفتیم در برخی از سنسورها در خودروهای جدیدتر دمای هوای ورودی هم از طریق همین سنسور ایجاد میشه و المان اندازه‌گیری دمای هوا روی همین سنسور تعبیه شده است. خب به چه صورت هستش؟ در این سنسورها به جای 3 پایه 4 پایه وجود داره. نگاه کنید، در این سنسورها به جای 3 پایه 4 پایه وجود داره که یکیش مثبت 5 ولت هستش، یکی از اون منفی، یکی سیگنال خروجی برای فشار هوا و دومی سیگنال خروجی برای دمای هوا هستش. سنسور دمای هوا همون کبریتیه یا عدسیه درون این سنسور هستش. اوکی. البته در خودروهایی که مثلا سنسور خرگوشی دارن و حالا ECU قدیمی تر دارن، سنسور دمای هوا معمولا روی دریچه گاز نصب شده هستش که اونا به صورت جداگانه سعی میکنم یک ویدیو درباره اون خدمتتون ارائه بدم. خب نکاتی که باید خدمتتون عرض کنم چیه؟ اولا این که جرم روی سنسور نباشه، جرم روغن، چسب، کثیفی نباشه، چون باعث کاهش حساسیت سنسور میشه. سنسور دما و حتی فشار رو در واقع نسبت سن اون و حسگر اون دچار در واقع کاهش حساسیت میشه و نسبت به تغییرات دما و فشار پارامتر دقیقی ارسال نمیکنه. یکی از سرویس هایی که حتما باید انجام بدی شستشوی سنسور مپ، این قسمت رو با اسپری انجکتور شور بشوری. علائم خرابی سنسور چیه؟ یکی افزایش مصرف سوخت هستش. وقتی سنسور خراب باشه مصرف سوخت بالا میره. بعضی مواقع در دور آرام خودرو خاموش میشه. کوب کردن در حالت شروع حرکت یا دنده 1 و 2 یکی دیگر علائم خرابی اون است. اگر تو دستگاه دیاگ پارامتر در حالت روشن و اگر تو دستگاه دیاگ پارامتر در حالت خودرو خاموش و سویچ باز فشار جبر رو درست نشون داد، یعنی سنسور سالم. فشار جبر در واقع بستگی به در همه مناطق متفاوت است، در هر شهر متفاوت است و این پارامتر بستگی به در واقع ارتفاع اون شهر از سطح دریا داره. باید این پارامتر رو برای شهر خودتون بدونید و در حالت سویچ باز بدونید بفهمید که سنسور سالم هستش یا خراب. سنسورهای مپ خودروی تیو، موتورهای تیو 5 تیو 3 بهش سنسور 45 درجه هم میگن که هم سنسور دمای هوا هستش هم فشار هوا. سنسورهای اصلی بوش هم بهترین برند این در واقع برای این موتورها و این نوع خودروها هستش. خب اگر پارامتر در حالت سویچ باز نادرست بود، فشار جبر نشون نداد، قبل از بررسی باید مقاومت داخلی سنسور رو اندازه‌گیری کنیم و اگر درست بود یعنی سنسورمون سالمه و باید بعد از اون بریم سراغ سیم کشی و مسائل مربوط به ECU. تست مقاومت چجوریه؟ در سنسورهای خرگوشی که 3 پایه وجود داره، این سنسور ما یه مثبت 5 ولت داشتیم، یه منفی و یه سیگنال. اول اینکه یک خلا ایجاد میکنیم با سرنگ داخل و یک شلنگ داخل این پرده، یعنی پشت این پرده دیافراگم رو میکشیم یک خلا ایجاد بشه و بعد از اون در عینی که این خلا ایجاد کردیم بین پایه‌های مثبت و سیگنال
مقاومت رو اندازه میگیریم و بعد از اون این خلا رو از بین میبریم به حالت عادی. در هر دو حالت خلا و عادی اندازه گیری میکنیم ببینیم مقاومت تغییر میکنه یا نه. اگر تغییر کرد یعنی سنسور سالم. خب سنسورهای مدل زیمنس، سنسورهای تیمپ مدل زیمنس، تست مقاومتشون به چه شکله؟ شما باید بین پایه های 1 و 2 و همچنین 1 و 4 مقاومت رو اندازه گیری کنید و مقاومت استاندارد اون در رنج 110 اوم هستش. اما در حالت روشن پارامتر استاندارد سنسور مپ بین 280 تا 380 میلی بار بستگی به نوع خودرو و ECU داره. بالا بودن اون یعنی عیب مکانیکی داره، از تصمیم تایم گرفته شیم و یا فیلر تا هوا کشیدن منیفور و حتی آب بنده نبودن سوپاپا و حتی خرابی کاتالیست. در حالت خاموش هم باید عدد سنسور مپ، پارامتر سنسور مپ، فشار اتمسفر اون شهری که خودرو وجود داره رو اندازه گیری کنه که بستگی به ارتفاع شهر از سطح دریا داره. خب دوستان سنسور مپ رو به صورت کامل بررسی کردید. این سنسور بسیار مهم هستش برای خودرو، کارکرد خودرو، مصرف، شتاب، قدرت خودرو. بنابراین در عیبیابی و استفاده از سنسورهای با کیفیت در صورت خرابی این سنسور دقت کنید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. برای دوستانتون بفرستید. موفق و مؤید و پیروز باشید.